فقط زرد میزنی؟ اونم نه به قدر کمال. وقتی همسنگ استاد دلنوازی یقین یک کنوازی. بخت یارم بود و الا استاد در مقام همراهی به حد من، اصلا من به حد ایشان نبودم و نیستم. خوش اقبالی سبب این توفیق شد. بنده کمتر از این حرفا. جسارته. اگه تبال نقار خونه هم باشم وقت غذا نمیزنم. با ساز شوخی ندارم. شاه همان توفیق چاشنی مطبوعی است برای صرف غذا. چه شد داخل شدی به این جمع دل شده؟ از راه شکم. سیرمونی نداشتم. شکم باره بودم. راست روده. به عشق خوردن شدم شاگرد چلویی. مزدم سیر شدن بود. پلو سیرم نمی کرد. پلو برام حکم آجیل شیرنی رو داشت و حله حوله. فقط تیلیک بادیه آبگوش حریف این خیک حساب مونده من بود. منم کشته قیمه بودم و آقا هلاک قرمه.